چرا قیمت بیت کوین 12% افت داشت؟ همه فکر میکردن که قیمت بیت کوین زمانی که 24000 شد از یه بعد رو به بالا روان است و میریم به طرف $2 شدن یا $50,000 شدن، ولی چرا بازار نتونست که به اون سمت حرکت بکنه؟ خب حالا دلایل بسیار زیادی هست که من در این ویدیو میگم و در مورد آینده بیت کوین صحبت میکنم، در مورد آینده ایتریوم صحبت میکنم. اگر دوست داشتی که از این ویدیو ببینی حتما ویدیو من لایک بکن و من سابسکرایب داشته باش. و همچنان تبریک به همه کسایی که مرا سابسکرایب داره و تبریک به همه ملت افغانستان که ما دریافت کردم لوگوی 100,000 شدن ما داخل یوتیوب و افتخار به ما است، به شما است و به تمام ملت افغانستان است که من میتونم بگویم که اولین تریدر هستم از افغانستان که تونستم این لقب بگیرم. حالا نمیم چیزی بسیار بهتر است و این نشان دهنده است که من بهترین تریدر هستم، ولی میتونم بگم که اولین نفری بودم که ایرا گرفتم در یوتیوب و تمام محتوای من در مورد ترید است و ارزهای دیجیتال است و سرمایه گذاری است، پولدار شدن و اینا آن است. خب بالا میگذاریم و بازم بهتون تبریک باشه، چون از من نیست، از شما هستم. بریم در مورد بیت کوین و اتریوم و کوین های صحبت بکنیم که ارزش سرمایه گذاری داره و میتونین که بالاش سرمایه گذاری بکنین. حالا بالای بیت کوین اگه سرمایه گذاری کرده بودین، اتریوم سرمایه گذاری کردین، در فایده بودین و راه های دیگه هم هست. شما هیچ وقت نمیتونین که فرض بکنین، اینجا من برای شما بگم، شما هیچ وقت نمیتونین که سرمایه گذاری بالای یک اسست بکنین و اینجا شما فایده رو ببینید. مثلا فرض بکنین اینجا بیت کوین باشه، باید سرمایه شما همیشه وقت چرخشی باشه، یعنی از بیت کوین میاد داخل اتریوم میشه، میاد داخل سولونا میشه، میاد داخل بین بی میشه، داخل هر ارز دیگه میشه و از اینا پس سرریزه میکنه، میاد داخل ارزهای مثل نفهم سلر میشه، پکسل میشه، این میشه، آن میشه و به این شکل شما چرخه میتین پول خود و هر چقدر چرخه پول شما خوبتر و بهتر عمل بکنه به منظور پول شما زیاد میشه. حالا فرض بکنین بیت کوین سود کرد رفت ETH زد، همین حرفی که من همیشه وقت داخل ویدیو یوتیوب خود برای شما گفته بودم که بیت کوین اول ETH میزنه بعدش میره اتریوم ETH میزنه. خب بیت کوین از اینجا سود کرد رفت و طرف بالا، نمیفهم 200% فایده بر تو داده، ETH زده و اینجا جایی است که تو باید به پولات از اینجا خارج بکنی و به اتریوم در این منطقه مثلا بخری، در این منطقه که پس 200% بالا بره. مثلا اینجا $1,000 انداختی، $200 انداخت، $200 تو شد اینجا $400 چون 100% فایده کرد و بعدش تو میفهمی که اتریوم بالا میره، تو $100 تو شد $200 میکنی، 200 اینجا میندازی 100% دیگه فایده میشه $400 میکنی. بعدش می مثلا بالای سولونا 100% از این میگیری، بعدش می مثلا بالای چین لینک، بالای افاکس، می بالای ادا، می XRP یا هر ارز دیگه که هست، می به این شکل همون $100 تبدیل به چند صد دلار آمریکایی میکنی. حالا $1000 میتونی بیاری، 10,000 میتونی، نظر به وزنت، نظر به جیبت میتونی که پول وارد بازار کنی. تو $10 هم میتونی که کار انجام بدی. بایننس بر شما اجازه میده که تقریبا از $15 آمریکایی شروع بکنید، $10 $15 میتونید که سرمایه گذاری شروع بکنید. اگر صرافی بایننس نداری حتما QR کد اینجا اسکن بکن یا این که لینک داخل دیسکریپشن است برو ثبت نام بکن. از $15 میتونی شروع بکنی، از $15 میتونی که سرمایه گذاری شروع بکنی و اساسا زیاد بکنی و بتونی که به هدف خود برسی ان شاء الله. اگر بریم توتال مارکت کپ مکمل ارزهای دیجیتال ببینیم، مثل چارت بیت کوین عمل کرده، یعنی که بیت کوین وقتی صعودی میشه یا رشد میکنه، بیت کوین نزولی میشه یا نزول میشه. اینجا یک کندل نزولی است و بعدش هم اینا تاییدی است، یعنی نشان دهنده یک روند نزولی است. که مارکت کپ ارزهای دیجیتال پایین شده میره. توتال یعنی تمام ارزهای دیجیتال داخل از این است و امکان زیاد هم میره که پس از اینجا دوباره بالا بره، ولی منتظر خبرها باشیم و منتظر اینترست ریت ها و چیزا و فلان بسم باشیم و بعدون در بیت کوین هم تا کدام قیمت ها میتونه که بازار نزولی باشه. توتال ترید اگه ببینیم اینجا کریپتو توتال مارکت کپ اکسکلودینگ BTC و اتریوم اینجا هست، بدون اتریوم و بیت کوین است که میبینید به سقف تاریخی خود رسیده بود. اینجا سقف تاریخی نه ببخشید که اینجا سقف تاریخیش بود، ETH خزد پس دوباره برگشتی، دوباره میخواد که بره و اینجا گیر افتاده تا اینکه اینجا رو بالا بشکنه و قیمت های بلندتر ببینه. یعنی که اگر این رو بالا بشکنه نه تنها که میم کوین ها و آلت کوین ها رشد میکنه، بدون شک اتریوم و بیت کوین هم رشد میکنن. چرا؟ حالا کل ما شما میفهمین که اول پول میاد سرریزه میشه داخل بیت کوین، از بیت کوین به طرف اتریوم، از اتریوم به دیگه جا میره. وقتی توتال مارکت کپ 3 وقت بلند میره به این مناسبه که پول اول به بیت کوین آمده، بیت کوین خیلی بالا رفته، اتریوم هم خیلی بالا رفته و فعلا پول آمده از طرف ارزهای خرد و ریزی که وجود داره. متوجه شدین که چی میگم؟ و استاک صرافی کوین بیس هم در حالت نزولی به سر میبره. اگر هر قدری نزولی تر شود به نظر من به خاطر که اینا رفتار چارتش تقریبا یک رقم مثل اتریوم است و میتونه که تاثیر بالای اتریوم هم داشته باشه. حالا بسیاری شما ما داخل اینستاگرام یا برام مسیج کردن که چی وقت بازار دوباره پایین میاد که من برم دوباره بخرم. ببینید منتظر از این نباشین که بازار در یک نقطه خاص خاتم
اون منطقه خود بود که تو میایی و خرید میدین از اون منطقه بالا میره نیست. شما همیشه وقت از استراتژی دیسی که همیشه وقت برای شما گفتیم از استفاده بکنید. حالا مثلا $10,000 داری 10 تقسیمش بکو، هر هفته 1000 بخر. بهترین استراتژی با کسایی که چیزا نمیفهمن یا جدید هستن یا در حالت آموزش هستن. یک دفعه پولایتون انداختن اشتباه است. اشتباهی که هر کس انجام بده منجر به این میشه که پولای خود دست بده. حالا بیت کوین میبینیم، بیت کوین ایتیج زده، یک بار کندل منفی، بار دوم اینجا روند نشون میده که روند دوست نداشته که بالا بره، ولی بالا رفته و 1,23,000-24,000 آمریکایی دیده و بعدش بازار آمده چند درصد اینجا واکنش نشان داد. البته هفته‌وار است، من روزانه رو اینجا بگذارم. آمده بازار از اینجا تا به اینجا چند درصد؟ 12.62% واکنش منفی داره. حالا هفته‌وار میبینیم. ببینید بازار هر زمانی که آمده ایتیج زد، مثلا اینجا ایتیج زد، اینجا ایتیج زد، دوباره آمد اینجا، ببینید یک کانال برای خود ثبت کرد و داخل رنج کانال تقریبا چند روز مان برای اینکه حساب بکنیم براتون. در این کانال تا اینکه شکستانده شد 231 روز مان، 231 روز، خیلی زیاد است، تقریبا بالاتر از نیم سال است. حالا مثلا دوباره ایتیج زد، عین شکل الگویی که اینجا میبینین، عین شکل الگو را شکل داده. اینجا اگر متوجه شما بشوین، اینجا و اینجا اول ایتیج، بعد از ایتیج کمی بلندتر ایتیج دیگه و بعدش اگر روند نزولی را بر خود گرفته. روند نزولی کوتاه مدت. اینجا اگر ببینیم مثلا 30%، اگر از اینجا هم تا اینجا 30% بیای مثلا منفی داشته باشه، میتونه که قیمت 86,000 یا $90,000 آمریکایی را بیت کوین در بدترین حالت ببینه. حالا چون بازار متشکل از این است که اینجا مثلا اگه ببینین این شکل بازی میکنه بیت کوین و بازار متشکل از بازار هم سعودی هم نزولی است. اگر روند سعودی می باشه، در دل روند سعودی روندهای نزولیم شکل میگیره. اگر ما ببینم هفته ها است که بازار بیت کوین سب بالا میره، یک شک به دل ما میاد. چرا؟ به خاطر که ما نظر به تجربه میگم میره یکی اگر از به این شکل بالا میره به اون شکل افتادن هم داره. اون سرعتی که تو تیز میری به اون سرعت میخوری یک جای و به نظر من داخل یک مارکت نه تنها بیت کوین، استاک است یا طلا است، هر چیز است، باید ما یک روند نزولی داشته باشیم تا اینکه صحت روند سعودی ما را تایید بکنه. یعنی که اگر روند نزولی نباشه ما همیشه وقت سعودی باشیم، قیمت به آسمان ها میرسه و هیچ کس نمیتونه که بخره و هیچ فروشنده وجود نداره که بفروشه که قیمت بالا ببرن. وقتی کسی فروشنده نباشه کی میخواد بخره؟ قیمت ها هی بلندتر شده میره و یک باگ اقتصادی یا باگ یا حباب اینجا شکل میگیره و حباب وقتی میشکنه در یک روز 30% پایین، یک روز 40% بیت کوین میتونه که پایین بیاد. مثلا در سالهای قبل این همچو یک شکلی بود و فعلا وقتی بازار پایین میاد به جای از اینکه شما متاثر شوین و اینکه بگین ای وای من اینجا رفتم خریدم، که اشتباه خودت است که اینجا باید نمیخرید هیچ گاهی، ولی من برات میگم که جایی باید بخری و اینو مطمئن باش ماها شاید ما پایین باشیم، شاید سالها پایین باشیم، ولی بدون شک که ما بیت کوین های $5,000 را میبینیم تا چند سال آینده، شک نداشته باشین. حالا اگه مثلا تایم فریم روزانه ما بیام همچون الگویی نمیبینیم، الگویی که میتونه مثل اینجا روند به چند وقته رو به پایین نگه داره. مثلا اینجا 116 روز، حالا مثلا اینجا 33 روز، حالا میتونه که مثلا بین رنج 30 روزه مثلا تا 60-70 روزه یا 100 روزه به این شکل ما پیش بریم و این بهترین فرصت به کسایی است که میخواین خرید بزنن. حالا میتونیم که قیمت‌های پایین‌تر رو ببینیم، میتونیم قیمت‌های بلندتر رو ببینیم، ولی برای شما میشه وقت پیشنهاد به این است که شما برین و از DCA استفاده بکنین اگر معلومات کافی ندارین. حالا اگر مثلا اینجا ببینم قیمت میتونه که اینجا به بریک اوت داشته باشه تا پس دوباره به بالا تا قیمت 18000 پس دوباره پایین اینجا ساتوری خدا بکنه، مستی خدا بکنه و اینجا رو بشکنن رو به بالا و پس دوباره بره گیتیج دیگه بدن و قیمت 131 شود. چی وقت میشه؟ زمانی که فدرال رزرو جیم پاول بیاید و بگوید که اینترست ریت کات شد 0.75% مثلا، یک خبر بسیار قوی است و او گفته که در ماه سپتامبر میشه. خب یک ماه دیگه تقریبا کمتم نیم ماه طول میخواد تا اینجا، شاید هم از اینجا شروع بکنه بازار به بالا رفتن به خاطر که شروع میکنه اینترست ریت پایین میشه و اینم متوجه باشین وقتی اینترست ریت پایین میشه به این معنی است که بازار امور روز میتونه که ایتیج خود بزنه، در دراز مدت میزنه. حالا ببینین امریکا میخواد که اینترست ریت پایین بره، خب اگر گایوان هم بگی میفهمه که وقتی اینترست ریت پایین آمد قیمت ها بالا میره، پس امریکا میخواد که ما تو پولدار شویم، پس امریکا میخواد که دیگه کشورهای دیگه هم بفهمن و بره میلیاردها دلار بیت کوین نفهم استاک بخره که باز اونا پولدار شون. نه،
البته امریکا دیگه فوکس هم نمیکنه، ولی در قصه زیام نیست و نمیخوایم که همچو کاره باشه. نمیخواد که پول از پیش خود امریکا برای یا طرف اروپا بیایه یا طرف نفهم آسیا بیایه. پس کار چی میشه؟ اول میگن اینترست ریت بالا میره، مردم خوشحال میشه، میرن کلگی لانگ میگیره، کلگی میخره، دوباره دست میزنن به فروش تا اینکه بفروشن و تا اینکه مردم بترسه بر از اونها بفروشن. از سال 2022 23 ما برای شما گفته رسیم که نترسین، بازار همه چیز نرمال است. لطفاً ارزهای دیجیتال تونه با کسایی که مثلا نهنگایی که هستن نفروشین. من یک ویدیو یادم است بیت کوین 19000 بود، من عذرزاری داشتم داخل تیک تاک و اینستاگرام که لطفاً نفروشین بیت کوین تونه به نهنگا و حال بازم براتون لطفاً نفروشین. وقت 19000 بود، 18000 بود قیمتش، ولی فعلا 1,10,000 است. لطفاً بیت کوین تونه نفروشین به نهنگا. نهنگا که از امریکا است و اینستیتوشنایش است و بانکایش است و نمیبینین که ترامپ چیالا نقطه بالای کریپتو هر روز بیبی که زیادتر از کریپتو حمایت میکنه. و اگر چارت بیت کوین داخل بازار امریکا را سیمی را ببینیم، اینجا یک گپ معاملاتی داره که بالا بسته میشه، ولی امکان داره که خوب بشنوین، ولی امکان داره که بازار بیایه از اینجا رشد بکنه، یک گپ بسته بکنه دوباره پایین بیایه، یا این که بازار اصلا این گپ پر نسازه فعلا بیایه هی پایین تا قیمت های 92 93 هزار و بعدش اینجا گپ معاملاتی بسته شده. روزانه اگه ما بیایم اینجا شما گپ میتونین ببینین که 90 92 هزار هستن که بازار تقریبا تا 92 هزار چند درصد تفاوت داره؟ 17 درصد، یک 17 جمع 10 درصد دیگه که اگر بگیرین 30 درصد افت می باشه و اینجا قابل رنج باشه. اگر به هر بانه قیمت میتونه پایین بیه، مثلا بیا قیمت های 93000 92000 نفهم تا چند تا 91000 ببینم، من اینجا خرید میزنم. من اینجا فروشنده نیستم، اینجا خرید میزنم و خاطر که میفهم یک گپ معاملاتی ما اینجا داریم، اینجا که بسته نشده قیمت میتونه که پس بالا بره. حالا از اونجا اگر قیمت پس دوباره بالا بره، از اینجا مثلا فرض بکنین باشه تا اینجا 27 30 درصد میتونه که من از داخل بیت کوین فایده خود بگیرم. 30 درصد میتونم که از بیت کوین فایده بگیرم. و اون قسمی که ببینین روان سعودی است، دوباره نزولی میشه، سعودی است دوباره نزولی میشه و هر باری که نزولی میشه کفای بلندتر برای خودش سوق میتونه جور میکنه. مثلا اینجا ببینین عین قضیه اینجا است. بیت کوین آمد گپ معاملاتی خدا باز کرد و قیمت از اینجا شروع کرد رو به بالا رفتن چند 36 درصد، ولی از اینجا پس دوباره چند درصد نزولی شد؟ 32 درصد نزولی شد و این گپ معاملاتی خدا آمد کاملا قشنگ بس نکرد و دوباره رفت بالا و اینجا باز دوباره گپ معاملاتی تشکیل داده برای خود، یعنی شکل داده و از اینجا قیمت رفته بالا. اینجا هم گپ معاملاتی بود، قیمت هی بالا میرفت و پس دوباره جذبش کرد و کشش کرد به طرف همین گپ معاملاتی و بعدش دوباره بازار آمده روی سبب پایین و این گپ معاملاتی خود بسته بکنه. شاید همیشه وقت بسته نکنه، ولی اگر بسته بکنه قیمت 93000 92000 91000 میشه. بجای از اینکه بترسین، بجای از اینکه مثلا 1,10,000 اگر شما بیت کوین 1,16,000 خریدین، 1,20,000 خریدین، 1,10,000 بفروشین که قیمت 93000 میشه، من دوباره میخرم، اشتباه است. بجای از اینکه مثلا فرض بکنید شما اینجا یک بار بیت کوین خریدین قیمت میای پایین، اینجا دوباره میخرینش، نکنین که اینجا بفروشین. شاید قیمت از اینجا بالا بره، ما که خدای مارکت نیستم، من نمیفهم چیزا، من فقط حدس میزنم، اینا متوجه باشه نمیشه. و قیمت پایین می اینجا شروع بکنه اساسا رو بخرید. قیمت بیت کوین پایینتر از $1,00,000 آمریکایی فعلا ارزان است. بخواین نخواین چند سال بعد قیمت‌های خیلی بلندتر می‌بینین و پشت قیمت‌ها خادق شدین. در مورد سولونا صحبت بکنیم. سولونا عین شکل اینجا یک ایتیج خود داخل بازار سی زده بود و پس دوباره اینجا واکنش منفی نشان داده است. و واکنش‌های منفی از این میتونه تا کجا باشه؟ تا قیمت‌های مثلا 1,00,000 میگم، نمیتونه 1,00,000 شوه هیچ وقت، البته تا اینکه بسیار زیاد نسودونه. قیمت‌های 178، قیمت‌های مثلا 162 میتونه قیمت‌های جذاب برای سولونا باشه که ما بالای سولونا سرمایه گذاری بکنیم. S&P 500 اگر ببینیم روندش سعودی است، 4 ساعته روزانه هم ببینیم روندش سعودی است، کدام تغییر خیلی خاص مثل بیت کوین نامده. اوکی، نزدق مثلا ببینین اوکی از پایین آمده، مثلا سقف تاریخی خود تا به اینجا مثلا 4%. خب مارکت کپ بلندتر هم داره. حالا مثلا 500 هم اوکی بود. اتریوم اگر ببینیم از سقف تاریخی خود که اینجا بود تا به اینجا مثلا 11% تا نیست که نزولی شوه. تا این فریم 400 اگر ببینیم
الگوها اینجا که گپ معاملاتی که چند وقت پیش شکل گرفته بوده بسته ساخته، پس دوباره پایین میاد و گپ‌های معاملاتی دیگه مثلا قیمت 2800 تا قیمت 2900 اینجا همچنان داره. یعنی پابرجاست که میتونه قیمت تا اینجا هم یک بار بیایه و طعم قیمت‌های 2800 900 هم بچشه. امکان خیلی زیاد میاره که اتریوم هم بیاد پایین. اگر شما اتریوم که مثلا قیمت 3000 2000 خریدین، حالا باید من بفروشم به قیمت‌های پایین‌تر بخرین، اشتباهه. ولی اگر مثلا اینجا خریده بودین قیمت‌های 1200 1500 یا میتونین که سیو سود این مناطق بکنین، بد نیست. از پول ازو بگیرین، زندگی خود مصرف بکنین، موتر میخرین، هر چیزی که میکنین به اینکه تا مغزتون عادت بکنه با کارهای خوب و اینکه یعنی که پاداش بره مغز بتونین که مغز بتونه زیادتر کار بکنه و هیچ وقت از این نگین او خدایا من فروختم، من کاش نمیفروختم، من کاش میکردم، به این نمیشه. از این خاطر همیشه وقت کوشش بکنین که سیو سود داشته باشین از و لذت ببرین از پولایی که به دست میارین. با فامیلتون خرج بکنین، با دوستانتون، با خودتون، تا اینکه مغزتون وادار به این شه که اگر شما فایده بکنین بالای از او خرج میکنین و او خوشحال‌تر میشه و قسمی زیادتر هم فایده میکنین. نزد یارم چک کردیم، ارزایی که بهتون پیشنهاد کنم بازم اینی هست، یکی از بهترین ارزها هست. میتونه که ETH خود بزنه و در ویدیو قبلی برای شما گفتم LTC همچنان میتونه که بالا بره، برش خوشبین هستم، بد نیست. ادا همچنان دوباره قیمت‌های مثلا اگر 0.80 یاره ببینه مناطق خوب خرید است اینجا که پس دوباره بالا بره. البته که ما اینجا هم گفته بودم قیمت ها ارزا را اگر از اینجا میخریدین مثلا فرض بود تا اینجا مثلا 96% تا سقفش بالا رفته بود، ولی از اینجا اگر بالا بره مثلا تا سقفش میشه 40%، تا سقف قبلی ترش میشه 50-60%. اگر تا سقف قبلی بیاش باشه که میتونه که بیشتر و بیشترتر رشد بکنه. مثلا اینجا سقفای قبلیش هسته که از اینجا اگر مثلا رشد بکنه تا به اینجا میشه تقریبا 200-270% سعودی میباشه که میتونه یا نشان دهنده ازی باشه که ETH میزنه و وقتی ETH بزنه 200% میتونه فایده بکنه. ادا هست، اینی هست، XRP هم بد نیست ولی ترجیحاً مثلا من بالای ادا و اینی و یا زیادتر خود برم نسبت به او. اپتوس هم منطقه خوب قرار داره. یک روز خود دیدین و ویدیو در موردش جور خود کردم که مثل از اینجا یک سود 100 بالاتر از 100% داشته باشه. اپتوس خوب است، دات هم بد نیست. منتظر هستیم، ماها است منتظر هستیم، باید منتظر باشیم. اینجا ماها منتظر بوده، همگی اینجا حتی سالها منتظر بودن تا اینکه قیمت رشد بکنه و از این خاطر باید صبر باشیم. و تسلا هم وضعیتش خوب است، روندش سعودی است. انویدیا را اگر ببینیم، انویدیا که ETH دیگه زده دوباره و میخواد که روندش باز دوباره ادامه دار باشه و این بازار خوب است چون به خاطر در بخش تکنولوژی کار میکنه و هر قدر تکنولوژی رشد بکنه بدون شک بیت کوین هم رشد میکنه چون یکی از جدیدترین تکنولوژی های روی دنیاست و یکی از فناوری‌هایی است که بشر تا بر ساخته شه. و این بود تحلیل امروز. خدا کنه که خوشتون آمده باشه. اگر خوشتون آمده بود حتما لایک بکنید و با دوستان شریک بسازین. ارزهای دیگه که میخواین در موردش ما ویدیو بسازیم حتما در کامنت بنویسین. اگر نفهمیدین ویدیو رو میتونین که دوباره ببینین. بسیار دوستان ما از ما پرسان کرده که ما نمیتونیم در اروپا و امریکا فیوچرز بازی بکنیم. شما میتونین که در صرافی کیسکس یا صرافی مکسی این کار انجام بدین. لینک در دسکریپشن است، میتونین که داخل صرافی ثبت نام بکنین و فیوچرز تون بازی بکنین. همیشه وقت قبل از اینکه هر کار را میکنین در موردش معلومات پیدا کنین و بعدش برین کار انجام بدین. نکنین که کورکورانه کار انجام بدین. فیوچرز مثل شمشیر دولبه است، هم میتونه که برای شما صدمه برسونه و هم به طرف مقابل، یا هم بتونن اگر شما پروفشنال باشین از این میتونین بسیار خوب به دست بیارین و بسیار خوب از استفاده بکنین. داخل یوتیوب ما برای شما به شکل رایگان آموزش دادیم، میتونین که سنو 016 نوشته بکنین یا داخل پروفایل ما شوین و برین ویدیوهای ما رو ببینین، پلیلیست 0 تا 100 ببینین، پلیلیست صرافی ها رو ببینین تا اینکه پروفشنال شوین. اگر هم خواستین در صنفای وی آی پی میبینین، لینک صنفای وی آی پی داخل دسکریپشن است، میتونین که وارد شوین یا هم sanu016.com نوشته بکنین، اونجا میتونین که برین و در صنفای وی آی پی ما ثبت نام بکنین. شاد و خرم و سرحال باشین. الله حافظ نگهدار همه شما.